سوره مبارکه اسراء که شواهد مدنی بودن او در صدر اول این سوره مشهود است، از خلقت انسان شروع شده است. تا کنون به این نتیجه رسیدیم که موجودی در بین مخلوقها نه تنها از انسان بالاتر خلق نشد، بلکه همتای انسان هم چیزی خلق نشد که فرمود ما انسان را خلق کردیم، او را از نطفه به مانند آن آفریدیم، تطوراتی را برای او در نظر گرفتیم. اون بخشای نهایی او که خلق و نفخت فیه من روحی هست درش مطرح هست. اومد انسان این مراحل طولانی را که پشت سر گذاشت و همکنون دارد، در هر بخشی با موجود از موجودات شریک است. تو بخش جسمش با اجرام شریک است، تو بخشای نباتیش با گیاهان شریک است، تو بخشای حیوانیش با حیوانات شریک است، در بخشای وهم و خیال و آن با جن شریک است، در بخشای انسانی اون مراحل میانیش با فرشته ها شریک است. در اوج انسانیت دری که شریکی ندارد، مظهر لا شریک له است. زیرا اگر چنانچه در اون مرحله نهایی شریکی می داشت دیگه خلیفت الله نبود. این که ذات اقدس اله فرمود انی جاعل فی الارض خلیفتاً، به فرشته ها عرض کردن نحن نسبح بحمدک و نقدس لک، ذات اقدس اله تفهیم کرده است که انی اعلم ما لا تعلمون. بعد اونها هم در پایان امتحان باور کردند و تصدیق کردند که لا علم لنا الا ما علمتنا. جریان تعلیم اسما را که ذات اقدس اله به انسان کامل آموخت و علم آدم الاسماء کلها، اونگاه همین اسماء معلمه را به عنوان امتحان از فرشته ها سوال کرده که این چیه؟ اونا عرض کردن لا علم لنا، ما بلد نیستیم. اونگاه ذات اقدس اله به انسان کامل میفرماید شما معلم فرشته ها باش، اونم نه در حد تعلیم، در حد انباء. دو تا نقص در فرشته ها هست. یکی این که توان شاگردی بلا فصل خدا را ندارند، بلکه صادر اول نیستن. چون اگه اینها در حدی باشن که بتوانن شاگرد بلا فصل خدای سبحان باشن، در طرف ذات اقدس اله که بخل نیست خب یاد میداد دیگر. همونطور که اسمای الهی را به انسان کامل آموخت به فرشته ها یاد میداد دیگر، اون که بخلی درش نیست. پس شاگرد بلا فصل خدا نمیتونن باشن، باید از آدم یعنی شاگرد مع الفصل این علوم را فرا بگیرن. در بخش دوم که شاگرد مع الفصلند، در حد تعلیم اسما قابل نیستند، در حد انباء اسما قابل هستند. لذا ذات اقدس اله با آدم سلام الله علیه نفرمود یا آدمو علمهم به اسماء هؤلاء، فرمود یا آدمو انبئهم به اسماء هؤلاء، در حد نبأ خبر گزارش با اینها در میان بگذار. لذا هیچ فرشته‌ای همتای انسان کامل نیست. اینی که تو روایات هست که اول ما خلق الله نور نبینا، اول ما خلق الله نور جدنا که ائمه علیهم السلام فرمودند، برای که این اولین صادر است، اولین فیض ذات اقدس اله است. هم در بخش اصل تعلیم، هم فراگیری اسمای الهی، اینها میشن مظهر اسم اعظم و غیر از اینها کسی مظهر اسم اعظم نیست. پس اینها که حیات شناسی میکنن و زیست شناسی میکنن و میگوین حتی 80% بین انسان و میمون مشترک است، درست است، اما اینها
بدن انسان را، حیات بدنی و مادی انسان را با حیوانات اینا میسنجن، میگن چند درصد با گیاهان، چند درصد با فرون حیوان، 80% با میمون. اما اون خلق فیه من روحی نفخت فیه من روحی، در این بخش اصلا انسان 1% هم باشد مشترکات ندارد و شاهدش این است که قضایای کلی را انسان میفهمد، هیچ حیوان کلی نمیفهمد و چون کلی نمیفهمد نمیتواند استدلال کند، برهان اقامه کند و ترقی کند. لذا همه حیوانات میلیون سال قبل همون حدن. اون چه که انسان را از دیگر حیوانات جدا میکند که هیچ شرکتی ولو 1% بین انسان و حیوانات نیست، اون ادراک قضایای کلی است و مستحضرید که علم با قضایای کلی پیش گیره. اینی که تو منطق میگن قضایای شخصی در علم معتبر نیست، درسته، مثلا زید فرونجا رفت، امر فرونجا آمد، اینا قضایای شخصی است که صدق علمی ندارد. قضایای جزئی فی الجمله نافع است، نه بالجمله. قضای جزئی مثل بعض الحیوان انسانون، بعض الانسان کذا، قضایای جزئی هستند نه شخصی، ولی قضای جزئی به اندازه یک پایه است تا اون اندیشمند روی این پله پا بگذارد و بالا برود. با قضایای جزئی هرگز قیاس و استدلال سامون نمیپذیرد. ان جزئیین لا یکن قیاسو، هیچ برهانی، هیچ دلیلی چه در فقه چه در غیر فقه ممکن نیست صورت بپذیرد از 2 قضایای جزئی که بگیم بعض الف باست، بعض با جیم است، هرگز نتیجه نمیدهد بعد الف جیم باشه. حتما یک قضیات کلی باشه، الا ولا بد، در بین اشکال 4 و هیچ حیوانی و هیچ جنی اون قضایای کلی که انسان درک میکند درک نمیکند. لذا اگر 80% مشترکات بین انسان و میمون باشد دلیلی بر نفی نداریم، همه اینا را قبول میکنیم، اما بدن انسان است یا وهم و خیال انسان است که مشترکات بین انسان و میمونه. اما عقل انسان که کلی میفهمد این مخصوص خود انسان است. اون اوج کلیات عقلیه را هم که انسان میفهمد حتی فرشته هم درک نمی کند، لذا اسماء الهی را انسان میفهمد.